بخوان جنبان جنبان ای بدخشان اومد ابرو کمان مای شغنان آمد بشرین کار شده او کلان کار شده ای من بیجار شده مرا منجون کرده ای چار بیرون کرده گنش که تیلایی سر شوه شیایی وش مپری دیلی مرا میبر گنش که تیلایی سر شوه شیایی وش مپری دیلی مرا میبر آبی خشم آمد گل آبی خشم آمد در بینی دختر را شیاجوگی خشم آمد دیگه بخوان ای پری شمشری با ما که بود خاله جونم کشی نبود عاشق بچم اومده بود بگیر خلاص شد نه بگیر رفتم در رای مزار بگیر موترا دو آجار یک دختر را بایکدم یک لکی 50,000 ای پری دیگه بخون یادش نداشتی بود هر پرای دیگه نه دیگه نخونش گندشککی دیگه رو بخونه گندشکک تیارای بارکی رو بخون تیارای بارکی تیارای چخکی انقلابکی گروه راغیا چوقکی سیتم شری تیاره بار نداره این میدونی بدخشون بفور داره مورم ماشالله خونشتم چقدر مقبول شده ماشالله خونشتم چقدر مقبول شده ماچین تو گیره کم شده خدایا نمی پیشه را یک کمی میوه بده پیشه تو چقدر جالب بوده نه غنی این پیشه ای غنی گوجه نه صاد غنی را